بالاخره بعد از طول مدت زیادی و درخواست‌های مکرر شما گرامیان، امروز برای شما عزیزان دستور پرسش و پاسخ در خواب رو قرار دادم و این مطلب بسیار بسیار مهم رو با من همراهی بکنید. گرچه شاید در برخی کتاب‌ها دستورات خاصی وجود داشته باشه، ولی تا اونجایی که بنده دیدم دستورات نادرست هستند و بیش از این که شما بخواید پاسخی رو دریافت بکنید دچار آلودگی میشید. امروز با من این هدیه رو همراهی بکنید و در ادامه توضیحات اون رو هم حتما گوش بدید. این پرسش و پاسخ مخصوص امر خاصی نیست و شما میتونید در هر چیزی از او پاسخ درخور رو بگیرید. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب خدمت شما گرامیان همراهان کانال دانش آموزان در هر کجای که هستید، امیدوارم به دور از کجی و کاستی همراه با تندرستی باشید. یک مطلب رو بارهای بار برای شما گرامیان توضیح دادم و از شما درخواست کردم که این رسم در رسم نیاکی ما بوده، در فرهنگ و تمدن اصیل ما بوده و به بزرگترهاتون، به ریش سپیداتون، به آنهایی که از ما بزرگتر هستن احترام بگذارید، به کوچکترها آموزش بدید. این رسم نیاکی رو از بین رفته دوباره زنده بکنیم، به انسانیتمون برگردیم. دوستان گرامیان و دانش آموزان، من مطمئن هستم که خیلی ها شاید با این هدیه خیلی خوشحال شده باشن، چون من مدت‌های زیادی است که اصطلاحاً درخواستای فراوانی رو گرفتم، به خاطر اینکه خیلی از عزیزان میخواستن در خواب جواب سوالات خودشون رو بگیرن، شاید جوابهایی که در جای دیگه کسی بهشون نده. امروز من این دستور رو به عنوان یک هدیه برای شما عزیزان گذاشتم، هدیه‌ای که مطمئناً در خیلی جاها برای شما اون رو قرار نمیدن، ولی من امروز این رو خواستم برای شما قرار بدم تا عزیزان دیگه مشکل این اصطلاحاً سوال و جواب رو نداشته باشن. حالا بهتون توضیح میدم که باید چه چیزهایی رو داشته باشید و چه چیزهایی براش اصطلاحاً لزوم هست و شما عزیزان اونها رو باید قبل از هر چیزی داشته باشید. خب فقط دوستان قبل از اینکه برنامه رو شروع بکنم و توضیحات رو، این رو میتونید برای بقیه عزیزان هم بفرستید. این برنامه‌ای هست که در هیچ جا مثل برنامه چسبک و انصراف و اینها پیدا نمیشه. این برنامه رو قدرش رو بدانید. این دستورات رو کسی بخواد به شما بده میلیون ها تومان از شما باید پول بگیره و دستور نادرست رو میده. بنده به لطفی که خدا کرده و حالا اون چی که حاصل شده اینا رو به صورت رایگان به شما میذارم، فقط شما باید کانال رو حمایت بکنید و این رو از یادتون نبرید. عزیزان نگاه بکنید، برای اینکه شما این فلسفه اصطلاحاً در خواب پاسخ گرفتن رو بدانید، باید یه سری چیزها رو متوجه باشید. اولا که چه موجوداتی به شما پاسخ میدن، یعنی این که شما فکر کنید هر موجودی در عالم خواب به شما میتونه پاسخ بده، این صورت نیست. در عالم خواب موجودات خاصی هستند که این وظیفه رو دارن. مثلا شما نگاه بکنید در آینه ها هر کسی نمیتونه به عالم آینه وارد بشه و در عالم آینه اصطلاحاً به سوالات شما پاسخ بده. عالم اصطلاحاً خواب هم به همین صورت هست. شما در عالم خواب مأمورین رو خاصی رو دارید که اینها میتونن در بین اصطلاحاً حال عالم رؤیای شما و ابعاد خودشون به راحتی حرکت کنند. البته شما در دستوری که از بنده میگیرید این اجازه رو به او میدهید. متوجه هستید؟ دستوری که اینا رو میدونید که برای پرسش و پاسخ در خواب حتما باید کسی به شما این دستور رو بده که عامل باشه، یعنی امضای او، اسم او اصطلاحاً شناخته شده باشه و بتونه این اصطلاحاً درگاه رو برای شما باز بکنه، وگرنه نمیتونید. حالا مواردی که کسانی که میتونن اصطلاحاً در این عالم به اصطلاح پرسش و پاسخ کنن چند تا چیز هست که اینا رو باید بدونید. حداقل عزیزان شما باید در حداقل 14 روز گذشته مشروب نخورده باشید. مشروب به خاطر اینکه حوزه به اصطلاح اون
داد و گرفت سیگنال شما رو ضعیف میکنه و همچنین وقتی که در خون شما جریان داره به حاله شما صدمه میزنه. این که شما میبینید در بعضی جا میگن مشروب نخورید و اینها، این یکی از مهمترین جریاناتش این است که به حاله شما صدمه میزنه و اون انرژی که باید شما صرف بکنید برای این داد و گرفت به اون صدمه میزنه و اون رو ضعیف میکنه. پس اولین چیزش این هست. شما عزیزان از نظر اخلاقی باید به اصطلاح کسی نباشید که خدای نکرده به کسی تجاوز کرده باشید و با این حاله خودتون و روحانیت خودتون رو ضعیف کرده باشید، یا کسی نباشید که مثلا ظلم کرده باشید. حالا چه میخواد این ظلم به دیگران باشه، به مثلا پدر و مادر باشه، یا به فرزند، به زن، به شوهر، اینها نباید باشه. آدمی نباشه که مثلا شب مثلا بچه‌شو کتک زده، زنشو کتک زده، بعدم میخواد برین دستور انجام بده بره مثلا یه پرسش پاسخ. نه، اینا نمیتونید. آدمی باید باشید که روحانیتتون به حد نصاب برسه. یعنی آدمی باید باشید که حالا من عزیزان تا اونجایی که گفتم سعی کنید عبادت انجام بدید. عبادت باعث میشه که شما روحانیت قوی داشته باشید، حاله هاتون قدرتمند بشه، سپر حاله‌ایتون قدرتمند باشه، اون انرژی کندالینی و داد و گرفت در شما قدرتمند عمل بکنه. اینها بسیار بسیار خوبه. حالا کسی عبادت نمیکنه یا دوست نداره، به خودش مربوطه، به بنده مربوط نیست. اما آدم‌هایی که من بارها گفتم صرف فقط عبادت به درد نمیخوره. بعضی هستن 24 ساعت کلهشون رو مهره، اما از رو مهر پا میشن، دروغ میگن، ظلم میکنن، ربا میخورن، فحش میدن، به مردم ظلم میکنن، هزار یک کار دیگه هم انجام میدن. پسترین آدم ها همین دسته از آدم ها هستن که فکر میکنن چون کلهشون سر رو مهره بعد بلندشن هر کاری دلشون خواست بکنن. نه، اینها مغضوب تمام کائنات هستن. پس این رو یادتون باشه. باید بدانید که مهمترین چیز در درگاه کائنات و خداوند متعال انرژی عشق، انرژی محبت، انرژی داد و گرفت با انسان هاست. این جوشش محبت هست و دروغ نگفتن، غیبت نکردن، ظلم به کسی نکردن، با زبان، با چشم، با دست، اینها خیلی خیلی مهمه. خب اینا رو که انشالله شما مثلا از خودتون مراقب بودید و اینها، باید یک اتاق اصطلاحاً مخصوص داشته باشید که در اون اتاق بتونید بخوابید. یعنی اتاقی باشه که همه اونجا نباشن، یه اتاقی باشه که حالا به فرض مثال مثلا 20 نفر اونجا نیان، یهو ببینید پاشون از تق و توق کردن اینها. بهتر از این اتاق رو مجزا داشته باشید. خیلی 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 بهتره. حالا اگر نهایتا نداشتید دیگه انشالله دستور رو انجام بدید. امیدوارم که برای شما هم در همون اتاقی که همه هستن، مثلا بعضی یک خونه دارن، یه اتاق دارن، در اون انجام بشه. خب قبل از این که عزیزان به دستور برسیم، زحمت بکشید اگر فکر میکنید این کانال براتون ارزشمنده، به دردتون میخوره، در اون حقایق گفته میشه و این کانال باهاتون صداقت داره، برای اینکه این دستورات که به صورت رایگان ما میذاریم، دستورات بسیار گرانبها، به دست همه برسه، شما فقط وظیفتون این هست که حمایت بکنید. اول 2 یا چند کامنت انگلیسی بگذارید برای ما عزیزان. بعد هم لایک فراموش نشه. عزیزانی که سابسکرایب یا عضو کانال نشدن حتما عضو بشن، قدمشون روی چشم ما. و این زنگوله کانال که میبینید بغل دست گزینه است مشترک شدن و سابسکرایب رو بزنید و بذارید روی همه یا آل. عزیزانی هم که سپاسگزارم، دوست عزیزی از امریکا دیشب سوپر تانکسی رو گذاشتم برای کانال، بسیار به کانال کمک میکنه، مخصوصا در دیده شدن کلیپ ها. یه گزینه هست به شکل قلب هست، به این صورت این گزینه سوپر تانکس، میتونید با این گزینه بسیار کمک خوبی به کانال بکنید و کانال رو حمایت بکنید. عزیزانی از داخل هستن میتونن از شماره کارتی که در کانال تلگرام هست حمایت بکنن. سپاسگزارم که کانال خودت رو حمایت میکنید، در دسترس همه قرار بگیره. خب حالا میریم سراغ دستور. عزیزان این دستور پایینش 3 روزه، دستور مکمل و اصطلاحاً دست بالاش 7 روز، یعنی مینیمم پایین دست 3 روز، بالا دست یا ماکسیمومش 7 روز هست. حالا دستور با 3 روز با 7 روز هیچ فرقی نداره. من میگم شما میتونید اون رو 3 روز انجام بدید، 3 روز میتونید هر 7 روز انجام بدید. فقط عزیزان، دوستان، بانوانی که در حالت طبیعی ماهانه خودشون وجود دارند باید اون حالت رو رفع کرده باشن، غسلشون انجام داده باشن. در اون حالت نمیتونن، به خاطر اینکه استرسی که به بدنشون وارد میشه، درد و اینها،
سیگنال ها رو به هم میریزه. خب این از که میتونید دستور انجام بدید؟ همه ایام بجز دهه آخر ماه، یعنی از 1 تا 20 میتونید انجام بدید. فقط قمر در عقرب زمان شروع نباشد. اگر دستور رو انجام دادید وسطش خورد به قمر در عقرب مشکلی نداره عزیزان، فقط اول نباید باشه. دستور به این صورت هست که شما در پشت هر نمازتون برای عزیزانی که نمازخون هستن، چه در دین پیروان حضرت عیسی ابن مریم روح الله، چه در دین کلیم الله، چه در دین رسول الله محمد مصطفی، همه نماز دارن. حالا اونایی که نمیخوان نماز رو بخونن، مثلا در زمانی که تایم نماز روزانه اصطلاحاً دین خودشون هست و اون آیین خودشون هست، این ذکری که میگم رو باید انجام بدن. عزیزان اینجا صحبتی از نمیدونم پیروان ختم مرتبت و اینها نیست. ما اینجا کانال علوم غریبه است و همگی بندگان حضرت حقیم، هر کی با روش خودش، اصلا مهم نیست. ولی چون دستوراتی که بنده یه مقداری بیشتر مشرف هستم به قرآن، از قرآن میذارم، عزیزان با هر دین و آیینی میتونن از همین کلمات و آیات استفاده بکنن و هیچ مشکلی هم نداره. مثل عزیزانی که دستور چسبک رو انجام دادن با اصطلاحاً اون حالت ادیان مختلف و نتیجه هم گرفتن، بسیار هم خوب هست. خب شما پس در اون زمان عزیزانی که پیروان حضرت ختم مرتبه هستن، چون 5 وعده در روز نماز دارن، در هر وعده‌ای که نمازتون تموم شد آیه اصطلاحاً این آیه رو در گوگل سرچ بکنید، آیه و کذالک نوری ابراهیم و کذالک نوری ابراهیم ملکوت السماوات والارض ولیکون من الموقنین، ولیکون من الموقنین، در سوره انعام هست. حالا من نمیدونم دقیقاً آیه 59 هست یا اگر اشتباه نکنم 59 انعام باید باشه. این رو بعد از نمازتون چقدر میخونید عزیزان؟ 41 مرتبه در یک مقداری آب میخونید این رو. بعد از این که این آیه رو 41 مرتبه خوندید، در انتها قبل از این که به اصطلاح کارتون تموم بشه 21 مرتبه هم آیت الکرسی میخونید عزیزان. آیت الکرسی هم بسیار بسیار ساده هست، از الله لا اله الا هو الحی القیوم تا علی العظیم. این میشود آیت الکرسی. یک آیه است دیگه، آیت الکرسی، نگفتن آیات الکرسی، آیتین الکرسی، آیت الکرسی یک آیه است. پس این رو یادتون نره. عزیزانی که شاید آیت الکرسی رو بلد نباشن یا مثلا پیروان دیگر ادیان، میتونن اون رو ضبط بکنن یا از اینترنت دانلود بکنن. اونایی که میتونن خودشون بخونن، یک بسم الله رو بخونید کافیه، با یک بسم الله بخونید همجوری ادامه بدید. اونایی که نه ضبطی هست ممکنه بگم بسم الله الرحمن الرحیم، اون هم مشکلی نداره عزیزان، یادتون نره هیچ فرقی نمیکنه، سخت نگیرید. خب شب که میخواست بشه، شما الان دقیقا شب هست و میخواد کارتون رو اصطلاحاً چی کار بکنید؟ شروع بکنید. نماز مغربتون رو خوندید، عشاتون رو خوندید، این دستورات هم انجام دادید، میاد مثلا 2 ساعت قبل از خواب، 2 ساعت قبل از خواب شما میاد در داخل اون اتاق یک مقداری کندر، یعنی لبان اونسا به اضافه اسپند، دانه اسپند دود میکنید. زیاد نمیخواد بشه، اما حتما تحسین و اسراف رو انجام بدید. در مورد تحسین و اسراف برنامه دارم در کانال که حالا من اصطلاحاً در انتهای همین برنامه میگم بذارم، و در این قسمت بالای کلیپ این قسمت ها یه سری برنامه ها میاد، اونها رو بعد روشون بزنید، برنامه ها رو ببینید. در مورد تحسین اسراف برنامه دارم که چه هست و اینها، اون رو هم برید در کانال ببینید که از اون تحسین اسراف رو بدونید، اونهایی که نمیدونن. خب عزیزان، بهتر هست که یک شمع سفید روشن بکنید، بهتر است یک شمع سفید. نداشتید اشکال نداره. خب تحسین اسرافتون رو خوندید. ابتدا 14 صلوات مخصوص. من چون عزیزانی که اینجا هستن شاید از دیگر کیش ها باشن، این رو بهتون میگم: اللهم صل علی محمد و آل محمد و علی انبیاء والمرسلین
علیهم اجمعین، یعنی از حضرت آدم تا حضرت خاتم همه پیامبران. این رو 14 صلوات رو میفرستید. بعد اینکه این 14 صلوات رو فرستادید چه کار میکنید؟ 14 استغفار مخصوص میکنید. استغفار مخصوص چه است؟ استغفر الله الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه. این هم این هست. این 14 بار رو هم میگید. عزیزان دوستان، بهتر هست که یک مقدار آب، چند قطره گلاب جلوتون داشته باشید. یک کاسه آب رو بگیرید، یه مقدار آب توش بریزید. آب باران باشه خیلی بهتر. نبود آب بارانی که سالم باشه، نه آب باران به درد نخوره آشغال. آب شیر مشکل نداره. چند قطره، حالا 7 قطره گلاب داخلش یا 9 قطره گلاب داخلش بریزید. این رو هر چیزی که خواندید داخل این بدمید، فوت کنید، چوف بکنید، هر جور شما میدونید. و شم هم اینجا بذارید عزیزان. شم رو داشتید بهتر است. اینجا خودتون بشینید. عزیزانی که چاقوی مندل دارن اینجا بذارن، نداشتن هیچ اشکالی نداره. اینا ضروریات نیست. خب بعد اینکه 14 صلوات 14 استغفار رو شما گفتید عزیزان، حالا باید دستور اصلی رو شروع بکنید. دستور اصلی چه هست؟ آیه نور. آیه نور چه هست؟ 35 سوره نور. آیه نور رو 21 مرتبه میخوانید و به این آب میدمید. به همین کاسه آبی که عرض کردم داخل این میدمید. بعد اینکه آیه نور رو 21 مرتبه خوندید، 14 مرتبه دوباره آیه و کذالک نوری ابراهیم تا لیکون من الموقنین، این رو دوباره در همین آب میخوانید. و اما قسمت بعدی و قسمت اصلی کار که بسیار بسیار مهم هست که شما برای این که بخواید سوال بکنید باید این رو اصطلاحاً شما از این به اصطلاح استفاده بکنید برای اینکه سوالاتون رو بتونید بپرسید. خب اینا رو که خوندید و از این اصطلاحاً 14 مرتبه و اون 35 مرتبه میرسید به سوره چه عزیزان؟ یاسین. سوره یاسین رو میتونید دانلود بکنید. در هر مبینش 7 مبین داره. در هر مبینش که رسیدید عزیزان 3 صلوات مخصوص میفرستید. بعد میگید که اللهم به حق رحمتی، که بذارید من از بالا بنویسم که اینجا دیده بشه. اللهم به حق رحمتی که یا سمیع و یا بصیر یا نور و یا خبیر اخبر من عوالم غیب. خب اینجا میتونید بنویسید اخبر لی یا اخبر من عوالم الغیب. اینجا سوالتون رو عزیزان عربی بودید، فارسی بودید، ترکی بودید، هر چی بودید با همون زبان اصلا مهم نیست. میگید خداوندا بارلاها، مثلا سوال من چه هست؟ ای نیروها، ای خدامه این سوره ها و آیات، ای خدام این سوره ها و آیات، چیزایی که خوندید. مثلا سوال من این هست، سوال من فلان چیز هست به جهت مثلا فلان زایده فلان. مثلا اگر میخواستی از یه آدم خبر بگیرید، نام او رو باید بگید، نام مادرش رو بگید و به جهت خودتون نام مادرتون به من از این عالم خبر بدید، برای من آشکار بکنید. و دوباره آخرش 3 صلوات مخصوص میفرستید که صلوات مخصوص هم گفتم بهتون. بسیار بسیار آسان. دوباره در همین آب میدمید 7 مرتبه در 7 مبین باید اینجا بگید. بعد اینکه این سوره اصطلاحاً یاسینتون تموم شد، 1 مرتبه هم چی میخونید؟ سوره الملک میخونید و سوره الملک که خوندید هدیه میدهید به ارواح اخباری یا اون اصطلاحاً موجوداتی که به شما خبر میدن. اون موجودات حالا اصطلاحاً اینها بیشتر از همین آیاتی هستن که میان و معمولاً هم شاید از سوره یاسین بیان دیگه، بستگی داره به خودشون که از کجا برای شما این عزیزان بیان و خبر رو بدن. این رو هم سوره ملک میخونید، هم در این آب میدمید، هم خب حالا آخر سر باید چی کار بکنید عزیزان؟ آخر سر مقداری آب به کف 2 دست
میزنید اینجوری کف دو دستتون که هست عزیزان، اینجا مقدار آب میزنید، از روی پیشانی میکشید، قشنگ تر میکنید تا روی سینه، روی سینه‌تون قشنگ دستتون رو ماساژ میدید و این آب باید روی پوست سینه‌تون بخوره. بعد هم بقیه آب رو میتونید بخورید یا اول آب رو بخورید تا باقی مانده‌شو کف دستتون بریزید و بکشید. یه مقداری هم رو صورتتون رو لباساتون میتونید بپاشید، بعد هم به راحتی بخوابید. این یک مطلب دیگه هم هست. شما میتونید نوشته اصطلاحاً سوال خودتون رو بنویسید به این صورت که بهتون میگم. این بالا می‌نویسید 786 الله لا اله الا هو الحی القیوم. به جز این که اونا رو میگید این رو باید بنویسید. این روش بهتر از سری قبلی هست، یعنی این روش تکمیلیه. اینو نمیخواد دیگه هر شب بنویسید، همون یک شب می‌نویسید تا 7 شب یا 3 شب که میخواید بذارید هر شب زیر سرتون. صبح هم که بلند شدید باید بذارید کجا؟ باید بذارید در سوره یاسین یا در بقره، همون جایی که آیت الکرسی است، فرق نداره، یا یاسین یا بقره. الله لا اله الا هو الحی القیوم. اینجا چیزتون رو می‌نویسید، سوالتون رو می‌نویسید، دوباره پایینش می‌نویسید الله لا اله الا هو الحی القیوم. همین به راحتی با حبر روحانی بنویسید. حبر روحانی هم اگر نهایتا نداشتید مقدار گلاب زعفران قاطی میکنید و می‌نویسید. انشالله من بهتون قول میدم اون عزیزانی که حالا 7 شب بگیرن خیلی خیلی بهتر، اون عزیزانی هم که نگرفتن امکانش هست در 3 شب بهتون پاسخ نده، ولی 7 شب بگیرید مطمئنا در شب 5 به بعد پاسختون رو دریافت میکنید و انشالله وقتی پاسختون از سوال دریافت کردید فردا یک شیرینی، یک زکاتی تصدق میکنید به نیازمند. عزیزان این دستور رو برای اونایی که نیازمندن بفرستید، برنامه رو شیر بکنید، به کانال کمک بکنید. کانال به شدت نیازمند حمایت‌های همه جانبی شماست. با دیدن تبلیغات به کانال کمک میکنید، تبلیغات رد نکنید. عزیزانی که میتونن به کانال کمک‌های مالی کنن سپاسگزارم از شما گرامیان و همراهان. تا زمان لایو و برنامه دیگر، شهدادار پایدار یار و یاور شما گرامیان.